با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتاری ششم را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بوستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف بشنوید. ادامه باب اول در عدل و تدبیر و رای. طبیعت شود مرد را بخردی، به امید نیکی و بیم بدی. گر این هر دو در پادشه یافتی، در اقلیم و موکش بنه یافتی. خبر داری از خسروان عجم، که کردند بر زیر دستان ستم. نه آن شوکت و پادشاهی بماند، نه آن ظلم بر روستایی بماند. خطا بین که بر دست ظالم برفت، جهان ماند و او با مظالم برفت. خنک روز محشر تنی دادگر، که در سایه عرش دارد مقر. به قومی که نیکی پسندد خدای، دهد خسرو عادل و نیک رای. چو خواهد که ویران شود عالمی، کند ملک در پنجه ظالمی. سیگالند از او نیک مردان حذر، که خشمی خدای است بیدادگر. بزرگی از او دان و منت شناس، که زایل شود نعمتی ناشناس. اگر شکر کردی بر این ملک و مال، به مالی و ملک رسی بی زوال. وگر جور در پادشاهی کنی، پس از پادشاهی گدایی کنی. حرام است بر پادشه خوابی خوش، چو باشد ضعیف از قوی بارکش. میازار عامی به یک خردله، که سلطان شبان است و عامی گله. چو پرخاش بینند و بیداد از او، شبان نیست گرگ است فریاد از او. بد انجام رفت و بد اندیشه کرد، که با زیر دستان جفا پیشه کرد. به سختی و سستی بر این بگذرد، بماند بر او سالها نامی بد. نخواهی که نفرین کنند از پست، نکو باش تا بد نگوید کست. شنیدم که در مرزی از باختر، برادر دو بودند از یک پدر. سپهدار و گردنکش و پیلتن، نکوروی و دانای و شمشیر زن. پدر هر دو را سهمگین مرد یافت، طلبگاری جولان و ناورد یافت. برفت آن زمین را دو قسمت نهاد، به هر یک پسر زان نصیبی بداد.
مبادا که بر یکدیگر سرکشند، به پیکار شمشیری کین برکشند. پدر بعد از آن روزگاری شمرد، به جان آفرین جان شیرین سپرد. اجل بیکسلاندش طنابی عمل، وفاتش فرو بست دستی عمل. مقرر شد آن مملکت بر دو شاخ، که بی حد و مر بود گنج و سپاه. به حکمی نظر در بی 70 خویش، گرفتند هر یک یکی راه پیش. یکی عدل تا نامی نیکو برد، یکی ظلم تا مال گرد آورد. یکی عاطفت سیرتی خویش کرد، درم داد و تیماری درویش خورد. بنا کرد و نان داد و لشکر نواخت، شب از بهر درویش شبخانه ساخت. خزاین تهی کرد و پر کرد جیش، چنان کس خلایق به هنگام عیش. برآید همی بانگ شادی چو رعد، چو شیراز در عهد بوبکر سعد. خدیوی خردمندی فرخ نهاد، که شاخی امیدش برومند باد. حکایت شنو کان گوی نامجوی، پسندیده بود و فرخنده خوی. ملازم به دلداری خاص و عام، ثناگوی حق بامدادان و شام. در آن ملک قارون برفتی دلیر، که شه دادگر بود و درویش سیر. نیامد در ایام او بر دلی، نگویم که خاری که برگی گلی. سر آمد به تأیید ملک از سران، نهادند سر بر خطش سروران. دیگر خواست کافزون کند تخت و تاج، بیفزود بر مرد دهقان خراج. نگویم که بدخواه درویش بود، حقیقت که او دشمنی خویش بود. طمع کرد بر مال بازارگان، بلا ریخت بر جان بیچارگان. به امید بیشی نداد و نخورد، خردمند داند که ناخوب کرد. که تا جمع کرد آن زر از گربزی، پراکنده شد لشکر از عاجزی. شنیدند بازارگانان خبر، که ظلم است در بوم آن بی هنر. بریدند از آنجا خرید و فروخت، زراعت نیامد رعیت بسوخت. چو اقبالش از دوستی سر بتافت، به ناکام دشمن برو دست یافت. ستیزی فلک بی خبارش بکند، سمی اسب دشمن دیارش بکند. وفا در کی جوید چو پیمان گسیخت، خراج از کی خواهد چو دهقان گریخت. چه نیکی طمع دارد آن بی صفا، که باشد دعایی بدش در قفا. چو بختش نگون بود در کافی کن، نکردان چه نیکانش گفتند کن. چه گفتند نیکان بدان نیک مرد، تو برخور که بیدادگر بر نخورد. گمانش
خطا بود و تدبیر سوست. که در عدل بود آنچه در ظلم جوست. یکی بر سری شاخ و بون می برید، خداوندی بستان نظر کرد و دید. بگفتا که این مرد بد می کند، نه با من که با نفس خود می کند. نصیحت بجای است اگر بشنوی، ضعیفان میفکن به کتف قوی. که فردا به داور بود خسروی، گدایی که پیشت نیرزد جوی. چو خواهی که فردا بری مهتری، مکن دشمنی خویشتن کهتری. که چون بگذرد بر تو این سلطنت، بگیرد به قهران گدا دامنت. مکن پنجه از ناتوانان بدار، که گر بیفکنندت شوی شرمسار. که زشت است در چشم آزادگان، بیفتادن از دست افتادگان. بزرگانی روشندلی نیک بخت، به فرزانگی تاج بردند و تخت. به دنباله راستان کج مرو، وگر راست خواهی ز سعدی شنو. مگو جاهی از سلطنت بیش نیست، که ایمن تر از ملک درویش نیست. سبکبار مردم سبکتر روند، حقین است و صاحب دلان بشنوند. تهی دست تشویش نانی خورد، جهانبان به قدری جهانی خورد. گدا را چو حاصل شود نان شام، چنان خوش بخسبد که سلطان شام. غم و شادمانی به سر می رود، به مرگ این دو از سر به در می رود. چی آن را که بر سر نهادند تاج، چی آن را که بر گردن آمد خراج. اگر سرفرازی به کیوان بر است، وگر تنگ دستی به زندان در است. چو خیلی اجل بر سری هر دو تاخت، نمی شاید از یکدیگرشان شناخت. شنیدم که یک بار در حله، سخن گفت با عابد کله. که من فر و فرماندهی داشتم، به سر بر کلاهی مهی داشتم. سپهرم مدد کرد و نصرت وفاق، گرفتم به بازوی دولت عراق. بکن پنبه غفلت از گوش هوش، که از مردگان پندت آید به گوش. طمع کرده بودم که کرمان خورم، که ناگه بخوردند کرمان سرم. نکوکار مردم نباشد بدش، نورزد کسی بد که نیک افتدش. شرانگیز هم بر سری شر شود، چو کژدم که با خانه کمتر شود. اگر نفع کس در نهاد تو نیست، چونین گوهر و سنگ خارا یکیست. غلط گفتم ای یاری شایسته خوی، که نفع است
در آهن و سنگ و روی. چونین آدمی مرده بیهننگ را، که بر وی فضیلت بود سنگ را. نه هر آدمی زاده از دد به است، که دد زادمی زادهی بد به است. به است از دد انسانی صاحب خرد، نه انسان که در مردم افتد چو دد. چو انسان نداند بجز خورد و خواب، کدامش فضیلت بود در دواب. سواری نگون بختی بی راه رو، پیاده برد زو برفتن گرو. کسی دانه نیک مردی نکاشت، کزو خرمنی کام دل بر نداشت. نه هرگز شنیدیم در عمر خویش، که بد مرد را نیکی آمد به پیش. حکایت. گزیری به چاه در افتاده بود، که از حول او شیر نر ماده بود. بداندیش مردم بجز بد ندید، بیفتاد و عاجزتر از خود ندید. همه شب ز فریاد و زاری نخفت، یکی بر سرش کوفت سنگی و گفت: تو هرگز رسیدی به فریاد کس، که می خواهی امروز فریاد رس؟ همه تخم نامردمی کاشتی، ببین لاجرم بر کی برداشتی. کی بر جان ریشت نهد مرهمی، که دلها ز ریشت بنالد همی. تو ما را همی چاه کندی به راه، به سر لاجرم در فتادی به چاه. دو کس چه کنند از پی خاص و عام، یکی نیک محضر دگر زشت نام. یکی تشنه را تا کند تازه حلق، دیگر تا به گردن در افکند خلق. اگر بد کنی چشم نیکی مدار، که هرگز نیارد گزنگور بار. نپندارمی در خزان کشته جو، که گندم ستانی به وقتی درو. درختی زقوم ار به جان پروری، مپندار هرگز کزو برخوری. رطب ناورد چوب خرزهره بار، چو تخم افکنی بر همان چشم دار. حکایت. حکایت کنند از یک نیک مرد، که اکرام حجاج یوسف نکرد. به سرهنگ دیوان نگه کرد تیز، که نطعش بینداز و خونش بریز. چو حجت نماند جفاجوی را، به پرخاش در هم کشد روی را. بخندید و بگریست مردی خدای، عجب داشت سنگین دلی تیره رای. چو دیدش که خندید و دیگر گریست، بپرسید کین خنده و گریه چیست؟ بگفتا: همی گریم از روزگار، که طفلانی بیچاره دارم چهار. همی خندم از لطف یزدان پاک، که مظلوم رفتم نه ظالم به خاک.
پسر گفتش ای نامور شهریار، یکی دست از این مردی صوفی بدار، که خلقی برو روی دارند و پوشت، نه رای است خلقی به یک بار کشت. بزرگی و عفو و کرم پیشه کن، ز خردان اطفالش اندیشه کن. شنیدم که نشنید و خونش بریخت، ز فرمانی داور کی داند گریخت. بزرگی در آن فکرت آن شب بخفت، به خواب اندرش دید و پرسید و گفت، دمی بیش بر من سیاست نراند، عقوبت بر او تا قیامت بماند. نخفته است مظلوم از آهش بترس، ز دود دلی صبحگاهش بترس. نترسی که پاک اندرون شب، برآرد ز سوزی جگر یا رب. نه ابلیس بد کرد و نیکی ندید، بری پاک ناید ز تخمی پلید. مدر پرده کس به هنگام جنگ، که باشد تو را نیز در پرده ننگ. مزن بانگ بر شیر مردان درشت، چو با کودکان بر نیایی به مشت. رهین است روی از طریقت متا، بینه گام و کامی که داری بیا. نصیحت کسی سودمند آیدش، که گفتار سعدی پسند آیدش. یکی پند می داد فرزند را، نگهدار پندی خردمند را. مکن جور با خردگانی پسر، که یک روزت افتد بزرگی بسر. نمی ترسی ای گرگکی کم خرد، که روزی پلنگیت بر هم درد. به خردی درم زور و سرپنجه بود، دلی زیر دستام ز من رنجه بود. بخوردم یکی مشتی زورآوران، نکردم دیگر زور بر لاغران. الا تا به غفلت نخفتی که نوم، حرام است بر چشمی سالار قوم. غمی زیر دستان بخور زینهار، بترس از زبردستی روزگار. نصیحت که خالی بود از غرض، چو داروی تلخ است دفع مرض. حکایت. یکی را حکایت کنند از ملوک، که بیماری رشته کردش چو دوک. چنانش در انداخت ضعفی جسد، که می برد بر زیر دستان حسد. که شاه هرچی بر عرصه نام آور است، چو ضعف آمد از بیدق کمتر است. ندیم زمینی ملک بوسه، که ملک خداوند جاوید باد. در این شهر مرد مبارک دم است، که در پارسایی چنوی کم است.
نرفته است هرگز رهی ناصواب، دلی روشن و دعوت مستجاب. نبردند پیشش مهمات کس، که مقصود حاصل نشد در نفس. بخوان تا بخواند دعای برین، که رحمت رسد ز آسمان بر زمین. بفرمود تا مهتران خدم، بخواندند پیری مبارک قدم. برفتند و گفتند و آمد فقیر، تنی محتشم در لباس حقیر. بگفتا دعایی کن ای هوشمند، که در رشته چون سوزنم پای بند. شنید این سخن پیری خم بوده پوشت، به تندی برآورد بانگ درشت. که حق مهربان است بر دادگر، ببخشاید و بخششی حق نگر. دعای منت کی شود سودمند، اسیران و محتاج در چاه و بند. تو ناکرده بر خلق بخشایشی، کجا بینی از دولت آسایشی. بباید عذری خطا خواستن، پس از شیخ صالح دعا خواستن. کجا دست گیرد دعایی ویت، دعایی ستم دیدگان در پیت. شنید این سخن شهریاری عجم، ز خشم و خجالت برآمد به هم. برنجید و پس با دلی خویش گفت، چه رنجم حق است این که درویش گفت. بفرمود تا هر کی در بند بود، به فرمانش آزاد کردند زود. جهان دیده بعد از 2 رکعت نماز، به داور برآورد دستی نیاز. که ای بر فرازنده آسمان، به جنگش گرفتی به صلحش بمان. ولی همچنان بر دعا داشت دست، که شه سر برآورد و بر پای جست. ز سعدی شنو کین سخن راست است، نه هر باری افتاده برخاست است. شنوندگان ارجمند، شما گفتار ششم را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمخالف شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی.